خب قسمی که گفتیم که وقتی که ما یک وب پیج جور میکنیم به این شکل و این وب پیج ما در وب براوزر ما لود میشه به این شکل. اینجا یک چی جور میشه داکومنت آبجکت مدل از این جور میشه اور در دام استراکچر از این جور میشه که با استفاده از این دام استراکچر از این داکومنت آبجکت مدل میتونیم که به هر المنتی و هر چیزی که شما در پیج دیده میتونین که به شکل یک آبجکت هندل میشه ما بارزو برسیم از او استفاده کنیم و با اینتراکشن داشته باشیم. مثلا بسیار یک مثال خورده من براتون میگیرم و با یک شکلی که زیاد عام نیست مگم تا که شما این استراکچر رو بفهمین که چطور یک قسم هیرارکی برای ما جور میشه. قسمی که ما گفتم برزی بٹن ما میخوایم که برسم و یک کار بالایی انجام بدم یا فرضاً برزی تکست فیلد ما میخوایم که برسم یک کار بالایی انجام بدم. این کار ما چطور کرده میتونیم؟ First of all I have to locate this inside this document. در داخل کلی داکومنت که اکثر چیزهای دیگه میتونه اینجا باشه، عکس ها باشه، پاراگراف ها باشه، لینک ها باشه، هدینگ ها باشه، بٹن ها باشه، یک الیمنت مشخصه که ما میخوایم سلکت کنیم فرضاً این تکست فیلد با استفاده از دام استراکچر ما را سلکت کرده میتونم. و قسمی که ما گفتم این براوزر خودش یک آبجکت است. در داخل براوزر اینی فایل که ما لود کردیم خودش یک آبجکت است که داکومنت آبجکت است و کارهایی که تالی ما میکردیم از این آبجکت استفاده کرده ما میکردیم. فرضاً تالی که فکرتان باشه در داخل اسکریپت تگ ما که نوشته میکردم document dot write مثلا چی میکردم؟ ما همی پیج سلکت میکردم، ما همی داکومنتی که لود شده سی را سلکت میکردم و بعدا یک چیز نوشته میکردم. فرضاً ما میگفتم که hello from JS به این شکل hello from JS. اصلا چی میشه؟ اصلا این کار میشه که ما چی میگیم این آبجکت داکومنت را سلکت میکنیم و بعدا میخوایم که یک چیز بعد از اینکه کل داکومنت لود شده است بالا، مطلب اون استراکچری که لود شده است که HTML است و هد است و بادی است، H1 است، H2 است، انکر تگ است، فارم است، بعد از فارم بعد از بٹن اینجا برای ما ببینین چی میشه در آخرش این چیز برای ما میاد. مطلب اینتراکشنی که با این پیج ما میتونیم داشته باشیم توسط کجا آبجکت میشه؟ توسط داکومنت که داکومنت خودش یک آبجکت است. بعدا یک فانکشنی آبجکت ما کال میکنیم که رایت فانکشن است و بعدا چیزی که ما پاس میکنیم برای زو دامو داکومنت برای ما رایت میکنه. این کار انجام میشه کاری که طالب ما میکردیم. مطلب ما از اول با می دام چی بودیم مگم نمیشناختیم، حال شما شناختیم که دام با چه شکل استفاده میشه. با می ترتیب ما قسم گفتم تنها اینه که ما یک چیز در داکومنت نوشته کنم. ما مختلف چیزها را در داکومنت سلکت کرده میتونیم، مختلف آبجکت ها را و با اینتراکشن میتونیم که داشته باشیم. فرضاً اگر ما میخوایم که اینی چی را سلکت کنم، تکست باکس را سلکت کنم و یک کار بالایی انجام بدم، اینتراکشن رو باید داشته باشیم. چطوری کار کرده میتونم؟ ما باید این استراکچر را فالو کرده که ما بگویم که در داکومنت بیایم، در داخل داکومنت ما HTML دارم، در داخل HTML ما بادی دارم و در داخل بادی اینجا ما چیزی که دارم ببینین داخل بادی بعد از H2 بعد از پاراگراف بعد از انکر تگ ما یک فارم دارم. در داخل فارم باز اینپوت تگ موجود داره که خود تکست فیلد برای ما نشان میده. این کار ما چطور کرده میتونم؟ ما این استراکچر رو فالو کرده میتونم. فرضاً من میگم که برای این فارم ما باید اول یک نام بدم. فرضاً میگم که my form. در داخل از این فارم ما برای اینپوت تگ خود یک نام دادیم که نامش چی است؟ txt فون است. حالا ببینیم که ما چطوری را سلکت کرده میتونم. میگم که ما باید اول بیایم در داکومنت که کل وب پیج برای ما نشان میده. در داخل داکومنت ما مختلف چیزا دارم، H2 دارم، پاراگراف دارم، انکر تگ دارم، فارم دارم. این کلش سلکت کرده میتونم. فرضاً میخوام که این فارم مشخص سلکت کنم. فارم ها میتونه چند فارم ها باشه، 2 فارم، 3 فارم، 4 فارم. برای این ما یک نام دادیم. نامش چی است؟ my form. میگم که در داخل داکومنت باید با my form بیاییم. در داخل my form میتونم که اینپوت تگ داشته باشم، بٹن داشته باشم، تکست باکس، رادیو بٹن، مختلف آبجکت های فارم هستند. میخوام که یک الیمنت مشخصی فارم سلکت کنم که او کدامش است؟ txt فون است. اینجا من میگم که txt فون. حالا من توسط دام استراکچر این هیرارکی را فالو کردم. هیرارکی یعنی چی؟ که اول داخل داکومنت شوم، این داکومنت گفتم سلکت کو، بعدا داخل کل داکومنت چیزی که نامش my form است، اینی فارم ای را سلکت کو. در داخل my form چیزی که نامش txt فون است ای را سلکت. ما مشخصا رسیدم به تکست باکس. حالا در داخل از این فرضاً این را که سلکت کردم میخوایم که اینتراکشنی با این داشته باشم، یک چیز دیگه تغییر بدم. فرضاً میگم که دات ولیو، میخوایم یک ولیو با این ست کنم. فرضاً ولیوی که میخوایم ست کنم چی است؟
علی با این شکل. ببینین اینا که من رفرش میکنم اینجا چی برای ما میاد؟ علی برای ما میاد. درست است؟ This is how we use DOM structure to select elements of a web page or a website or locate different objects inside a web page. داخل یک وب پیج یا یک وبسایت ما مختلف آبجکت ها را که لوکیت میکنیم به این شکل میکنیم. فرضاً ما میگم که ما میگم فرضاً بک‌گراند از امی چی را تغییر کنم. یک بک‌گراند یک CSS پراپرتی ازی است. ایرا ما بک‌گراند تکست فیلد ما تغییر کنم. هیچ تو کدام میتونم ما باز میگم که فرضاً بیایم در داکومنت در داخل مای فارم تکستی فون یک چی است یک الیمنت است دات استایل پراپرتیش برم و اوجا بک‌گراند از ایرا ما تغییر داده بتونم. بک‌گراند is equal to فرضاً ما ایرا رد میکنم به شکل. save and refresh. you see ایراد میشه. درست است؟ مگم شما شاید بگین که کارا رو ما توسط چی را میکنیم؟ جاوا اسکریپت چی را میکنیم؟ و چی نیاز داریم که قدر دور و دراز کد نوشته کنیم؟ ما میتونستم دایرکتلی علی را ده ولیو اتریبیوت از اینجا نوشته کنم که در تکست باکس ما اینجا بیام ولیو نوشته کنم فرضاً خان. it will work definitely. ایرا رفرش کنین او چون اووررایت میشه ما اگه کامنت میکنم save and refresh so you will see خان نیاز بریزی قدر دور و دراز کود چی است و یا فرضاً اگر بک‌گراند کلر ازی را میخواستم تغییر بدم شما CSS خواندین میتونستین دایرکتلی اینجا بیاین ببرین که style و اینجا میتونستین بگوین که بک‌گراند کلر is equal to green or red or anything به این شکل. حالی را شما کامنت بکنین سیو کنین و چی میشه؟ گرین میشه گرچه طریقه خوبتر و آسانترش است مگم او that is not what we call interaction. ما interactive وب پیج به این طریقه ساخته نمیکنیم به خاطر که ما مستقیما یا اینجا ولیو میتیم یا مستقیما اگر بک‌گراند کارش تغییر میتیم این چی از پراپرتی های از او تغییر دادن است CSS از این کنترل کردن است مگم اگر این کار ما توسط جاوا اسکریپت میکنیم ما اینجا میتونیم که این کار در بین یک فانکشن بگیریم فانکشن ها رو ما خواندیم بعدا میتونیم فانکشن یک ایونت کال کنیم فرضاً ما میگم که اینی دو کار که هستن که نام ازید علی شوه و بک‌گراند ازید تغییر شوه در چی وقتی باید انجام شوه وقتی که من سر زی بٹن سیو کلیک میکنم دو وقت اگر نه اینا باید این کار انجام بده. حالی این کنترل که ما میتونم بگیرم توسط جاوا اسکریپت یا کده میتونم او باز توسط CSS و چی کنترل نمیشه HTML مگم قسمی که ما گفتم با استفاده از این DOM استراکچر با استفاده از این داکومنت آبجکت مدل ما توسط جاوا اسکریپت HTML هم کنترل میکنیم CSS هم کنترل میکنیم پراپرتی های HTML تغییر داده میتونیم ولیو HTML تغییر داده میتونیم پراپرتی های CSS تغییر داده میتونیم ایونت هندل کرده میتونیم مختلف قسم کنترل ما توسط ازی باز گرفته میتونیم قسمی که ما گفتم فرضاً اگر می کار ما بکنیم ببینیم ما دو لاین کد پاک کردم اینا رفرش کردم درست است هیچ چیزی وجود نداره. آره اگر ما بخوایم که همین کار انجام بدم که ما میگم که وقتی که سر ازی ما کلیک کنم بعداً این کار انجام شود که رنگ ازی تغییر شود و یا چی شود فرضاً یک ولیو دیگه دیسپلی شود ما چطور کار میکنم فرضاً ما اینجا گفتم میتونم که بگم که ایرا در یک فانکشن بگیرم قسمی که ما پیش گفتم فانکشن فرضاً ما اینجا میگم که change color به شکل نام فانکشن ما شد و در بادی فانکشن ما چی کار ما میکنیم فرضاً میگم که در داکومنت باید بریم دات با نام مای فارم سلیکت میکنیم تکستی فون تکست فیلد ما سی را سلیکت میکنیم دات ولیو پراپرتی که میخوایم تغییر بدم که ولیوش بیاید علی خان save and refresh you will see no difference به خاطر که فانکشن تالی کال نکردیم اگر فانکشن ما امیجا کال میکنم پس that is change color save and refresh you will see the change. حالا میگم این فانکشن کجا کال شود چی وقت کال شود ببینین من میگم وقتی که من سر از بٹن سیو کلیک میکنم اینجا باید او ولیو تغییر کنه یا اگر نمیخواین که ولیو تغییر کنه چون نامش چنج کلر دادیم من میگم که style dot background is equal to فرضاً باید که گرین شود تا که ما بفهمیم که ولیو ما سیو شد. درست است این کار ما چی وقت میخوایم بکنیم وقتی که سری سیو بٹن ما کلیک میکنیم اینجا من یک ایونت آن کلیک کال میکنم وقتی که سری سیو ما کلیک میکنیم کدام فانکشن کال شود change color فانکشن کال شود save and now refresh حالی سری کلیک کنین ببینین چی میشه
او فانکشن کال میشه، او رنگ تغییر میکنه. اگر بعداً پس او چی میشه؟ اندو میشه. این چرا؟ به خاطر از این میره چک میکنیم. خب وقتی که ما رفرش میکنیم میبینیم ما امی در چنج کلر فانکشن که تکست فیلد خود سلکت کردیم و استایلش در استایل پراپرتی بک‌گراندش رفته گرین کردیم و این فانکشن ما در آن کلیک ای آن کلیک چی از ایونت است را بعداً میبینیم. در درس ایونت امروز فقط میخوایم که دامو براتون تشریح کنم. این چنج کلر را کال کنیم. وقتی که ما کلیک میکنم خب این گرین میشه مگم پس از سر گم میشه. این به خاطر از این که ما ای را در بٹن گرفتیم. بٹن تک چی میکنه؟ این فارم ما را سابمیت میکنه و پس ریدایرکت میشه به این پیج. وقتی که سابمیت میکنه و گرین میشه، وقتی که پس ریدایرکت میشه پس از سر ریفرش میشه. پس از سر ریفرش میشه او تاثیری بک‌گراند کلر که سو پس ازش پاک میشه. خب ما با چی باید کنیم؟ ما میتونیم میره بگیریم که از بجای ای که ما بٹن به این شکل جور کنیم ما میتونیم که را به شکلی جور کنیم که ما بگویم که اینپوت و اینجا تایپش ما بٹن بگیریم تا که یک سابمیت بٹن نباشه که فارم ما را سابمیت نکنه و دیگه کل چیزا را می قسم میمانیم تا نه این اینپوت که می باشه ای را نداره. درست است، فقط ولیوش اینجا ما میمانیم سیو کنین. این را ریفرش کنیم ببین کدام تاثیر نداره. این هم بٹن است و هم بٹن است، فقط منتها او سابمیت بٹن است با این فارم سابمیت میکنه و این سابمیت بٹن نیست، یک نورمال بٹن است که فارم ما را سابمیت نمیکنه. حالا اگر بالای ما کلیک میکنیم ببینیم بک‌گراند ازی سبز میمانه. صحیح است. با این شکل میتونیم که در داخل یک داکومنت یک الیمنت ما سلکت کنیم و با اینتراکشن داشته باشیم، او را ما اینتراکتیو بسازیم با استفاده از این استراکچر دام یک وب پیج. داکومنت آبجکت مدل یک وب پیج میتونیم که به شکل ما سلکت کنیم. اون قسمی که ما گفتم این یک شکل سادهش است که بسیار زیاد ما این از استفاده نمی کنیم و شکل خوبترش نیست، به خاطر که اگر این صفحه این کد ما قسمی که ما گفتیم ولی فقط ما 5-6 لاین کد نوشته کردیم، یک فارم وجود داره. اگر ما این قسم یک وب پیج داشته باشیم که مکمل پر از کد باشه، زیاد HTML الیمنت ها داشته باشه، باز با این شکل ترک کردن از او بسیار مشکل میشه که ما بگویم که در داخل HTML کدام تگ وجود داره و در داخل بادی باز چند فارم ها وجود داره، در داخل فارم کدام تا الیمنت هم میخوایم سلکت کنیم. اگر این تری استراکچر رو ما فالو میکنیم تا که برسیم به یک مشخص الیمنت بسیار دور و دراز و طولانی میشه. باز ما مختلف راه دیگه داریم که میتونیم با استفاده از مختلف فانکشن های جاوا اسکریپت همین دام ایتم ها را سلکت کنیم و این کار به شکل آسانش انجام بدیم. فرضاً اگر همین کار که ما میخوایم انجام بدم که الیمنت را سلکت کنم و وقتی که بالا ازی کلیک میکنم این رنگ خود تغییر کنم. اگر نمیخوایم که مکمل هیرارکی رو فالو کنم که بگیم اول در داکومنت بره، باز در فارم بره، باز تکست فیلد را سلکت کنم و به این شکل آسانی چی است که ما میتونیم با استفاده از این دام استراکچر، با استفاده از مختلف فانکشنایش، با استفاده از آیدی را سلکت کنیم، با استفاده با نام تگی را سلکت کنیم، با نام کلاس CSS را سلکت کنیم، با مختلف نام ما را سلکت کنیم میتونیم که موست کامن ازی چی است؟ آیدی است. قسمی که ما پیش براتون گفتم که ما دمو روزای اول که استفاده کرده بودیم. مطلب چی؟ که من میتونم بگویم که برای تکست فیلد ما یک آیدی مشخص میتونم تا که مشخصا با ایدی شناسایی شه. فرضاً ما برای میتونم txt ph for the phone. درست است؟ حالا من توسط ای آیدی میتونم که تکست فیلد سلکت کنم. این در هر جایی که بود، در داخل هر فابی که بود. باز نیاز بر این نیست که ما مکمل استراکچر و تگا را ما فالو کنم. ما فقط گفتم میتونم که در داخل داکومنت، چون داکومنت مین آبجکت ماست، دات get element by id. get element by id چی است؟ get element by id یک فانکشن است، فانکشن دام جاوا اسکریپت است که میتونیم یک آیدی مشخص است سلکت کنیم. حالا اینجا ما میتونم که نام آیدی را برش بگویم که چی است؟ txt phone and that's it. این در داخل داکومنت همو آیدی را میپاله، همو الیمنت میپاله که آیدیش txt phone باشه. and now I can do anything on it. فرضاً ما میگم که ولیوش را میخوایم تغییر کنم به خال به این ترتیب سیو میکنم. حالا بیاین این کار این فانکشن آمده، این بٹن تا کلیک و ایونت ای بٹن ماندیم، این کلیک ایونت بعداً میبینیم. حالا فقط شما دام ببینید. حالا وقتی که من سرزی کلیک میکنم this is not working. اگر کار نمیکرد
مشکل بود. شما رایت کلیک کنین در اینسپکت بیاین و در کنسول بیاین ولی بالای ازی کلیک کنین ببینین که مشکل چی است. ایرر میتونه میده. It's not giving me any error, so I'll just have to check the spell checking یک بار میکنیم and then we'll see what happens. درست است. خب yes اینجا ما the value الماندیم. save میکنم حالا refresh میکنیم and let me say now you can see it. مطلب همون کاری که من پیشتر میکردم با استفاده از چی؟ با استفاده از تعقیب اینی دام استراکچر که ما گفته بودمش که اول باید بریم در داکومنت، بعدا نام فارم گرفته بودم، بعدا نام تکست فیلد. همون کار ما یک قسم هم کرده میتونم که طریقی موست کنوینینت و آسانش است. وی کار ما قسمی که در روزهای پیش کرده بودیم مالی شما فهمیدین که ما چی میکردم. ما با استفاده از دام در داخل یک وب پیج خود یک چیز سلکت میکردم که این دفعه ما چی را سلکت کردیم؟ اینی تکست فیلد سلکت کردیم و بعدا ما پراپرتی های HTML و CSS و کلی چیزایش اینجا کنترل کرده میتونم. That is DOM of a web page, document object model of an HTML. و توسط جاوا اسکریپت ما با این قسمی را سلکت کرده میتونیم. خب یک طریقش بود که ما توسط چی سلکت کردم؟ همو هیرارکی را فالو کردم. یک طریقش است که ما توسط آیدی را سلکت کرده میتونم. دیگه هم زیاد متدا داره. فرضاً ما گفتم میتونم که document dot get element by tag name. ما توسط tag name یک چی را سلکت کرده میتونم، یک الیمنت داخل براوزر در داخل داکومنت خود. ما گفته میتونم که document dot get element by class name. ما توسط کلاس نیم را سلکت کرده میتونم. کلی فانکشن ها رو شما از جدیدی وبسایت یا در نوتتان دیده میتونید. اگر شما بیاین پایین and let me say DOM methods، شما از اینجای کلش از سلکت گیری دیده میتونیم. از اف ما که استفاده کردم document dot get element by id توسط این متد سلکت میکنین، یا شما اگر بیاین the DOM yes here you can see get element by id, get element by tag name, get element by class name. توسط کل شما را انتخاب کرده میتونید. در داخل یک وب پیج خود یک الیمنت سلکت کرده میتونید. بعدا هر کاری که بخواین بالای زو انجام داده میتونید. قسمی که شما چی را تغییر داده میتونید .inner.html کنتنتش تغییر داده میتونین. .attribute is equal to new value، همی کاری که ما کردیم. یک اتریبیوت شما تغییر دادیم، value اتریبیوتش، بک‌گراندش، یا این کار ما میالی کردیم که .style.property قسمی که گفتم .style.background بعدن new style یک new color بک‌گراند برش دادم. این کلی چیزا رو ما اول سلکت میکنیم یک الیمنت توسط دام، بعدن مختلف پراپرتیش، مختلف کنتنتش، مختلف CSS ما تغییر داده میتونیم. درست است. خب فرضاً ما یک چند تا مثال دیگه میگیرم که CSS و چیش تغییر بدیم، بعداً در لکچر بعد ان شاء الله ایونت و با دام بیشتر کار میکنیم. فرضاً اگر ما بیایم در همین پیج خود و ما بگویم که چند تا چیزایش ما میخوایم تغییر بدیم، فرضاً میخوایم که این را رفرش میکنم، اینجا یک چند تا الیمنت های دیگه را میگیریم. that is ما بعد از فارم میایم یک عکس میگیرم. همین در روز اول که ما سورسش تغییر داده بودم، فرضاً img src، و از اینجا میخوایم که یک عکس لود کنم. that is this one bulb off. درست است. bulb اگر نام ازی را ما کاپی کنم تا که اشتباه نشه، control a control c and I'll just paste it. و برای یک ویت میتونم فرضاً 150 پیکسل. let me save it. now let's see by شکل. درست است. حالا ما میگم وقتی که ما اینجا یک بटन هم میخوایم بگیرم، that is input type is equal to button. نامش حالی ما کار نداریم، فرضاً value is equal to switch on یا on ما فقط میگم. save in refresh میگم سریع آن بटन که ما کلیک میکنم، ما چی کنم این عکس مکمل تغییر بدم، از باجی از یک عکس دیگه را بیارم. ما در روز اول می کار کرده بودم، حالا شاید شما بهتر بفهمین که ما چی میخوایم کنم. حالا اگر ما بخوایم که عکس تغییر بدم، این را توسط چی تغییر داده میتونم که ما بیایم در img tag
the source attribute ازی این source یک ازی را تغییر بدم مطلب ادرس یک ازی را تغییر بدم که از بجای ای ادرس ما ای ادرس برش بدم از بجای بلب آف ما باید بلب آن برش بدم فرضاً اگه اینجا ما میایم و نام ازی را تغییر میتونم از بجای بلب آف با چی تبدیل میکنم با بلب آن تبدیل میکنم این را سیو کنین و ریفرش کنین شما ببینین او عکس دیگه را شما شاید ببینین مگر سپلش درست نوشته کنین خب ای .jpg است .png نیست save and now if you refresh شما یک دیگه را میبینید درست است اگر میاین اینجا پس bulb of .png را نوشته میکنید save شما عکس اولی را میبینید حالی این کار را میخوایم که توسط یک interactive منری وب پیج ما انجام بدیم فقط کار چی است source attribute ای عکس تغییر دادن است یک HTML اتریبیوت است از یک تگ ای را تغییر دادن است و این کار توسط چی ما میخوایم بکنیم وقتی که سر بٹن ما کلیک میکنیم چطور میکنیم در این بٹن ما میگم وقتی که بار این بٹن کلیک میشه آن کلیک میخوایم یک فانکشن کال شه فانکشن ما پیشتر دیدیم نام فانکشن ما چی است آن ایت صحیح شد به این شکل یک فانکشن است تالی فانکشن ما نگرفتیم در بخش اسکریپت جاوا اسکریپت میایم در اسکریپت تگ خود و داخل از این ما این فانکشن میگیرم درسته فانکشن که میگیریم فانکشن آن ایت نام فانکشن ما شد و بعدا بادی فانکشن داخل بادی فانکشن چی میخوایم کنم وقتی که بادی فانکشن کال کلیک میکنم و میخوایم که بیایم ای عکس سلکت کنم و اتریبیوت سورسش هم تغییر بدم درس و این کار ما چطور میکنم اول باید عکس سلکت کنم یک عکس ما چطور سلکت کردم میتونم در داخل کل صفحه ما میخوایم همین عکس سلکت کنم ما توسط دامی کار کردم میتونم یک طریقش است که ما پیشتر گفتم که ما بگیم که بیایم در داکومنت بعدن در داکومنت ما میتونم که img را سلکت کنم بعدن یا جمع برای img یک نام میتونم سورس تغییر میتونم و یا طریقی زیاد بهتر که اکثرا معمولا زیاد استفاده میشه get element by id سپل از این مهم است یک فانکشن بیلتن جاوا اسکریپت است توسط id x میتونیم یک عکس سلکت کنم برای یک عکس ما طول کدام id ندادیم اگر فرضاً برای ما یک id میتونم در از img bulb blb صحیح شد حالا میتونم اینجا ایدی را رفرنس بدم که بگویم img المنتی که در داخل داکومنت که آیدیش img blb باشه او را برای ما سلکت کنین این استیتمنت تا اینجا فقط چی میکنه در داخل دام استراکچری ای وب پیج ما داکومنت ما اینی عکس برای ما سلکت میکنه حالا میخوایم html اتریبیوتش تغییر بدیم کدام اتریبیوت فرضاً سورس اتریبیوتش میخوایم تغییر بدیم چی باید شوه سورس اتریبیوتش طالب bulb of.png بود حالا ما میگم که رفرنس از یک عکس بدم هر ادرس از یک عکس که باشه او را ما میخوایم بدم حالا چون در یک فولدر هستن ما فقط نامش جگه بدم کفایت میکنه that's it سورس اتریبیوت از این المنت که آیدیش img bulb باشه یعنی که از این عکس سورس اتریبیوتش ما تغییر میتونم و چی وقتی که فانکشن کال میشه و این فانکشن چی وقت کال میشه وقتی که بالای بٹن ما کلیک میکنیم این فانکشن کال میشه let me save it and now if I refresh and click on it it won't work because there might be some problem ما یک بار در کنسول میرم سپل چی است on it is not defined on it فانکشن میگه define نشده است on it بخاطر که ما که اینجا کال کردیم او کپیتال است و اینجا که فانکشن دیکلر کردیم او سمال است it is case sensitive اگر با همین شکل ما بگیرم and now if I refresh it on ببینینی تغییر میکنه اصل هدف ما چی است که ما چطور میتونیم در داخل یک وب پیج یک چیز را تغییر سلکت کنیم با استفاده از دام یک الیمنت سلکت کنیم و با اینتراکشن داشته باشیم یا HTML پراپرتیش تغییر بدیم یا CSS ش تغییر بدیم یا یک کار دیگه بالایش انجام بدیم یک ایونتش هندل کنیم this is called DOM structure of an HTML page and manipulating that DOM structure using JavaScript and having interaction قسمی که ما گفتم اصل قوت اصل پاور JavaScript چی است to make it interactive with pages و interactive with page ما با استفاده از این DOM structure جور کرده میتونیم درست است شما باید پرکتیس کنین ان شاء الله در کلاس بعدی همین دام و ایونت ها را ادامه بدید